عاشق زبان شیرین فارسی شدم. دلم برات تنگ شده عزیزم. اصفهان قشنگترین شهر ایرانی که خوردم قرمه سبزی بود. پیش کتابک میکنه، مردم اونجا خیلی مهربون هستن. خشایار شهر. سلام، خوش اومدید به کانال من. امروز با کارو از اتریش صحبت کردم که زبان فارسی رو یاد گرفته، به ایران هم سفر کرده. سلام کارو، چطوری؟ خوبی؟ سلام اچیچان، من خوبم مرسی. تو چطوری؟ منم خوبم مرسی. برای شروع میخوام که یه خورده خودتو برای ما معرفی کنی. اوکی، من کارولینی هستم، اما همه به من کارو یا کارولین میگن. من اتریشیم بله. و در غرب اتریش زندگی میکنم. کشور زیبای اتریش. آره، سبز و خیلی قشنگه. خب به همون بگو که تو چجوری، کی، اصلا چی شد که فارسی یاد گرفتی؟ چرا تصمیم گرفتی که زبان فارسی رو یاد بگیری؟ 5 سال پیش شاید پناهندگان به اتریش اومدم و من به آنها کمک کردم زبان آلمانی یاد بگیرم. ولی تو فارسی یاد گرفتی؟ آره، به نظر من زبان راه ارتباطی به قلب انسان هست. به خاطر این من میخواستم چند کلمه فارسی یاد بگیرم و خیلی زود من عاشق زبان شیرین فارسی شدم. فقط چند کلمه صحبت کردی و عاشق زبان فارسی شدی؟ آره، اولش چند کلمه صحبت کردم، اما بعدش یکی از بچه ها در یادگیری آلمانی فارسی به من کمک کرد و بیشتر یاد گرفتم. میتونم بپرسم اون چند کلمه اولی که تو فارسی یاد گرفتی و خیلی خوشت اومد چی بود؟ اولش یاد گرفتم سلام، خوبی، چه خبر، خوشحال شدم، همه چی مرتبه، دلم برات تنگ شده عزیزم. امیدوارم که فوش یاد نگرفته باشی. من کمی کلمات بعد هم یاد گرفتم، اما هیچ وقت استفاده نمی‌کنم. خیلی خوب، هیچ وقت استفاده نکنم. یعنی الان 5 ساله که فارسی یاد میگیری یا کمتره؟ 5 ساله. خب چجوری یاد گرفتی؟ یکم از بچه ها یاد گرفتی؟ کتاب داشتی؟ کلاس داشتی؟ چجوری بوده؟ متاسفانه اینجا در کشور من کلاس فارسی وجود نداره. آره، با بچه ها آنها به من کمک کردن و اپلیکیشن استفاده کردم و آن اپس چند بچه ها ایرانی ها پیدا کردم که میخواستن آلمانی تمرین کنم و من میخواستم فارسی یاد گرفتم و این تبادل زبانی کردید، لنگویج اکسچنج کردید. راه خیلی خوبیه. و کتاب ها آنلاین و یوتیوب چنل مثل شماست. از کانال من یاد گرفت. آره، خیلی مفیده. تبلیغ کانال منم هست. میدونم که به ایران سفر کردی، دوست دارم یکم در مورد این سفرت به ایران ازت بپرسم. اول سوالم اینه که کی سفر کردی؟ چطور شد که سفر کردی؟ چرا؟ ویزا گرفتی؟ چجوری بود؟ یکم واسمون بگو. بخرم یکی از بچه ها که آشنا شدم از من دعوت کرد تا به همراه او به ایران سفر کن. بخرم در وین زندگی میکنه و اونجا تحصیل میکنه. بعدش البته با شوهرم در بعد این موضوع این سفر صحبت کردم و
او هم با پیشنهاد بخرام موافقت کرد. خب برای سفر ویزا گرفتی درسته؟ آره، اولش من کمی ناراحت بودم چون شنیدم که خیلی پیچیده است، اما نبود. نه. کدوم شهر را رفتی؟ اول که رفتی تهران، خب بعدش کدوم شهر را رفتی؟ کجا موندی؟ چی کار کردی؟ یکم واسمون تعریف کن. آره، در تهران بودم. با بخرام خانواده‌اش اونجا زندگی میکنه. بعدش به همدان هم رفتیم و اصفهان هم دیدم. خوب بودن؟ قشنگ بودن؟ کجاهاشو دیدی؟ به نظر من اصفهان قشنگترین شهر بود که من دیدم. خیلی قشنگ بود. این نقش جهان و بازار اصفهان بزرگ. آره، نمیدونم چی بگم، اما خیلی خیلی قشنگ بود و خیلی لذت بردم. 33 پل هم دیدم. همدان هم بودم و اونجا در گنجنامه بودم. یک آبشار قشنگ دیدم، خیلی لذت بردم و اونجا 2 کتیبه وجود دارند. برای من خیلی خیلی جالب بود. آره، من خیلی دوست دارم چون از داریوش شاه و خشایار شاه نوشته بودن و این 2 شاه من آشنا شدم در کتاب مقدس و در همدان هم در آرامگاه ابن سینا بودم و بقیه استر و مردخای هم دیدم. این زیارتگاه یهودیان است در ایران. پس دوست داشتی؟ شهرهای ایران رو دوست داشتی؟ تهران رو دوست داشتی؟ آره، اما تهران خیلی شلوغ بود. در بند بودم، خیلی لذت بردم اونجا. برج میلاد دیدم. در بازار بزرگ هم بودم. گفتی رستوران غذای ایرانی. سوالی که من همیشه میپرسم، غذای ایرانی رو دوست داشتی؟ دوست داری؟ آره. یکم واسمون بگو. اولین غذای که ایرانی که خوردم قرمه سبزی بود. آره، خیلی خوشمزه بود. دوست داشتم و الان هم درست میکنم. هم دوست دارم خیمه و فسنجون، خیلی خوب است، خوشمزه است و لوبیا بولو. از همه این غذاهایی که گفتی کدوم یکی رو از همه بیشتر دوست داری؟ فسنجون. آره. تو ایران با مردم ایران مطمئناً فارسی صحبت کردی، درسته؟ آره، اما یک کم. فقط چند کلمه و اصلاح مثل خوبی، شما حال شما چطوری، دست شما درد نکنه و الان فارسی خیلی بهتر صحبت میکنی مطمئناً و دوست داری دوباره به ایران سفر کنی، فارسی صحبت کنی؟ آره، البته بعد از کرونا. قبل از اینکه به ایران بری، خب البته شاید دوستای ایرانی داشتی یک کم برات توضیح دادن، اما قبل از اینکه حتی دوستای ایرانی تو بشناسی، قبل از اینکه به ایران سفر کنی، تصورت در مورد ایران چی بود؟ که بعد میخوام بپرسم که رفتی ایران اون وقت چقدر این تصویر با اون تصویر فرق میکرد یا فرق نمیکرد؟ وقتی که جوان بودم اطلاعاتی از ایران نداشتم و فقط یک فیلم میدیدم که اسمش nicht ohne meine Tochter، بدون دخترم نه. تصویر این فیلم خیلی خوب نبود و من شاید فکر کردم در ایران همه کمی مذهبی هستند و خانواده اونجا سختگیری هستند. هیچ چیزی نمیدونستم. واقعا نمیدونستم. اگه مردم از عراق
ایران صحبت میکنند. من نمیدونم این فرق متاسفانه. این تصویر اولیت بود. حالا وقتی که رفتی تو ایران آیا اینجوری بود؟ چقدر با اون چیزی که فکر میکردی فرق داشت؟ آره خیلی تغییر کرد، چون مردم در ایران خیلی مهمان نواز هستند، خیلی مهربون هستند و کمک آمده هستند. من خیلی راحت بودم اونجا. پس ایران با اون چیزی که فکر میکردی فرق داشت. در تلویزیون هم اگه ایرانی در تلویزیون دیدم قبلش همه به چادر خانم ها، اما اونجا نه، دختر و خانم ها خیلی شیک و قشنگ و اعتماد نفس بالایی دارن. آره و عمل بینیشو هم دارن. عمل بینی. خب ایران پایتخت عمل بینی دنیاست، معروفه. چیزی بود که تو رو متعجب بکنه تو ایران؟ آره توالت‌های ایرانی آره با اروپایی فکر میکنن و برای من کمی عجیب بود. ولی تو هتل یا توی خونه‌ای که بودید دستشویی فرنگی نبود؟ چون ما الان شاید چندین و چند ساله که خونه‌های جدید هر دو نوع دستشویی رو دارن، یعنی هم دستشویی ایرانی هم دستشویی فرنگی. آره درسته داشتن. هم جالب بود برای من که بچه ها دیر به رخت کب میرن. در اروپا اینطور نیست. خب موسیقی ایرانی دوست داری؟ آره من موسیقی ایرانی خیلی دوست دارم. من یکی از طرفدار ابی هستم. ابی؟ آره ابی خیلی دوست دارم، چون با ابی هم آهنگ ابی هم فارسی یاد گرفتم. آره من در وین بودم، 2 تا کنسرت ابی دیدم. خودت هم میتونی آهنگ ایرانی بخونی؟ آره یک کمی فقط، البته نه خیلی قشنگ، اما میتونم. وقتی دلگیری و تنها غربت از تو نه. وقتی دلگیری و تنها غربت تمام دنیا، خیش که تو بک میکنه شبا که رسه داری. کی عشق تو پاک میکنه شبا که قصه داری. خیلی خوب خوندی. سفر به ایران رو به دیگران که دارن این ویدیو رو الان نگاه میکنن پیشنهاد میکنی به عنوان یه توریست؟ آره برای توریست ها حتما من پیشنهاد میکنم، چون برای توریست ها ایران خیلی ارزونه. مردم اونجا خیلی مهربون هستن و مهمان نواز هستن. جاهای تاریخی و زیبایی داره، ساختمان هم زیبایی، مسجدهای قشنگ داره. ایران مدرنه به نظرت؟ خیلی آره مدرن از فکر کردم، چون تهران خیلی شلوغه و مترو هم داره و همه چیز اونجاست. مدرن‌تر از اون چیزی که فکر می‌کردید. من دیگه سوالی ندارم. اگر خودت چیزی میخوای اضافه کنی میشنویم. هم میخوام بگم اونجا خیلی خیلی گرم بود. در جولای
اما من باید هیجاب و لباسهای بلند بپوشم و این خیلی سخت بود و حجاب. آره خانم‌ها تو ایران آره خانم‌ها تو ایران باید حجاب داشته باشن و تو تابستون میدونم سخته. یکم برات سخت بود درسته؟ آره. ولی در کل از این سفر راضی بودی؟ آره دوست داشتم و لذت بردم. خیلی هم خوب. خیلی خوشحال شدم باهات صحبت کردم. اشتباه هم خیلی داشتم. نه خیلی هم خوب بود. امیدوارم که فارسی روز به روز بهتر و بهتر بشه. مرسی از اینکه توی این مصاحبه شرکت کردی و باهات خداحافظی میکنم. خداحافظ و خوشحال شدم.